یاران همه جا ولی وطن در یک جاست. هر سنگ وطن مثالی هیکل زیباست. عالم همه جا عزیز لیکن بر من مادر یکتاست، تاجیکستان یکتاست. سلام و درود بپایان به مخلصان ساز و نوا، دلباختگان صنعت اصیل نیاگان و ملت فرهنگ سالار تاجیک. تشریف مبارک و قدوم خجسته شما هواداران سرود و ترانه های دلنشین، عزیزان دل و دیده، به قصر فرهنگی به نام ابو عبدالله رودکی، مسکن نور و ضیا، درگاه معرفت، نور دیده، تاج سرباد. در اساس امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 16 نوامبر سال 2018 تحت رقم 1127 امروز در این تالار شکوه آرا دور اول آزمون جمهوری تاجیکستان وطنی عزیزی من برگزار گردیده ایستاده است. آزمون جمهوری تاجیکستان وطنی عزیزی من از روی نامیناسیون های زیرین گذرانده می شود: آهنگساز، سراینده، نوازنده، شاعر و راوی. اینک به برنامه کنسرتی اهل فرهنگ ناحیه در آزمون جمهوری تاجیکستان وطنی عزیزی من حسن افتتاح می بخشیم. مرحمت پذیرا باشد. ای
ساز میکردم میز را بی دیگر قابل عشق ساز میکردم نوای پرده خط شهناز میکردم نوای پرده خط شهناز میکردم چو مرغی بی پر و بالم من از افتادگی بس یا بی توقف چون دیگر پرواز میکردم آه یارای نازنینای من از جانی شما گردم آه یارای نازنینم من از جانی شما گردم به مسیح لطف سایه کل بی من می خرامیدی آی نازنینم بر راحت پرده های دی در پایم ناز میکردم آه یارای نازنینم من از جانی شما گردم آه یارای نازنینم من از جانی شما گردم اگر در خواب می دیدم من آگه لطی لیلی هزار انجامی مجنون را به یک آغاز می کردم های های نازنینم خوشا از میسری سلطانی اورنگی سخن تغرم ای نازنینم تو میرفتی و من شوری قیامت سار میکردم آه یارای نازنینم من از جانی شما گردم آه یارای نازنینم من از جانی شما گردم
مگر به خون جگر کند ساغر من، مگر به خون جگر کند ساغر من با تو من میمانم
توجیکستان وارثی سامانم وطنم میمانم با تو من میمانم توجیکستان دل و جانم فدای نام پاکت شوم قربانی هر یک ذره خاکت جهانم گوشترین و یاقوتی آن توی تنها تو ای تاجیکستان جهانم گوشترین و یاقوتی آن توی تنها تو ای تاجیکستان وارثی سامانم وطنم میمانم با تو من میمانم تاجیکستان وارثی سامانم وطنم میمانم با تو من میمانم تاجیکستان با تو من میمانم تاجیکستان
افراخته بین حالی قامتت سرویسی در لال زاره آی قربان چند غنچه خون آلودی پیکانی بود بگریفتره دیده تا لالست حالت در چمن ای گلزار دیده تا لالست حالت
منم داراترین آدم، وطن دارم وطن دارم، کمی خود را نگویم کم، وطن دارم وطن دارم. منم داراترین آدم، وطن دارم وطن دارم، کمی خود را نگویم کم، وطن دارم وطن دارم، وطن دارم وطن دارم. ننالم از گران باری، نپرسم از کسی یاری، نگیرم قامتم را خم، وطن دارم وطن دارم، نگیرم قامتم را خم، وطن دارم وطن دارم. ندانم وقت بیماری بجز مهری وطن داری، ندانم وقت بیماری بجز مهری وطن داری، با چشمی سینه دارم نم، وطن دارم وطن دارم، با چشمی سینه دارم نم، وطن دارم وطن دارم. منم داراترین آدم، وطن دارم وطن دارم، کمی خود را نگویم کم، وطن دارم وطن دارم. منم داراترین آدم، وطن دارم وطن دارم، کمی خود را نگویم کم، وطن دارم وطن دارم، وطن دارم وطن دارم. گدا باشم در خاک وطن باشم، در بندی جفا باشم در خاک وطن باشم. بگذار گدا باشم در خاک وطن باشم، در بندی جفا باشم در خاک وطن باشم. بگذار که غم بینم صد و علم بینم، از حد جدا باشم در خاک وطن باشم. بگذار که غم بینم صد و علم بینم، از حد جدا باشم در خاک وطن باشم. گر یار شود دشمن مهرش بکند از من، محرومی وفا باشم در خاک وطن باشم. گر یار شود دشمن مهرش بکند از من، محرومی وفا باشم در خاک وطن باشم. با قامتی خم خورده باران نتوان برده، در دست عصا باشم در خاک وطن باشم. با قامتی خم خورده باران نتوان برده، در دست عصا باشم در خاک وطن باشم.
اینم مرنگیزد با اینم سزودن محتاجی دوام باشم در خاک وطن باشم با اینم مرنگیزد با اینم سزودن محتاجی دوام باشم در خاک وطن باشم بگذار خزان آید بر کشوری جان آید ببرگو نوا باشم در خاک وطن باشم بگذار خزان آید بر کشوری جان آید ببرگو نوا باشم در خاک وطن باشم هرچند کشم خوری افتد بر راه زاری رازی خدا باشم در خاک وطن باشم از خجندم تا به خطلان شمس و حفظش ملک سامان از زرافشان تا به دخشان گوهریستان درخشان وحدتی من سرنوشت است پرچمی من زرنوشت است شش جهت مرا بیشت است مهری خوار آن سرشت است دولتی من تاجیکستان وحدتی من تاجیکستان پرچمی من تاجیکستان جنتی من تاجیکستان دولتی من تاجیکستان وحدتی من تاجیکستان پرچمی من تاجیکستان جنتی من تاجیکستان وحدت آبادت مبارک دولت آبادت مبارک جشن آبادت مبارک زحمت آبادت مبارک دیاری چشم ساران شهر و دهش نور باران بلبلانی من خوش الهام در همه ایام و دوران دولتی من تاجیکستان وحدتی من تاجیکستان پرچمی من تاجیکستان جنتی من تاجیکستان دولتی من تاجیکستان وحدتی من تاجیکستان پرچمی من تاجیکستان جنتی من تاجیکستان
در آن مرزه که شاعرهای ما با سبزه همرازند، بگفتی یک زمانت هست اینجا نوبتی خفتن. چو من دو دیده را بگشاده‌ام بایست پوشیدن. بهاران از زمین روییدن و با غنچه بشکفتن. کسی هرگز نمیداند که راهش تا کجا پیداست، ولیکن در وطن مردن بود بیمرگی انسان. دمی که پشته تو می شود از خاک بالاتر، تو بالا می کنی خاکی وطن را یک وجب الان. به آن دردی که چون باری گرانش می کشی عمری، به غیر شانه میهن دیگر خاک نیارد تاب. شگفتی طفل آدم روی عالم گردگردان است، ولی از خود ورا هرگز رهایی نیست چون گرداب. نمیدانم که مهر میبرد سوی مزار من، و یا از یاد خواهد شد دیاری آرمانی من. ولی بادی وطن دارد شب و روز مرا آباد، ولی سنگی وطن ماند همان سنگی نشانی من. در آن مرزی که شاعرهای ما با سبزه همرازند، بگفتی یک زمانت هست اینجا نوبتی خفتن. که بیمرگی است زیر چنبری گردون بابایی، بهاران از زمین روییدن و با غنچه بشکفتن. زمین در ساز هستی جلوه ها کرد، حیاتی پرنشاط ابتدا کرد. زمان بحری تو پردازی دیگر داد، نهادی دیگر آغازی دیگر داد. بجای میلک افروخت قندیل، خطی برقش رسیده تا به 100 میل. میانی تیر ماه آمد بهاری به خزانه با براره. زمین نرم و سما نزدیکتر شد، دل آدم ز آدم بهره‌ور شد. دیاری بر کمالم بی زوالم، چسان از این کمالی تو نبالم. میانی رستخیز آرزوها، میانی مد و جزر کار دنیا، میانی تیره راه و تنگناها، امیدی خیریت بستی به فردا. همه امید و ارمانت روا شد، تمام نارسایی ها رسا شد. زمین داری زمان داری تو امروز، جهان در جهان داری تو امروز. ثباتی که ساران است با تو، شکوهی مهر تابان است با تو. سرودی یاری تو یاران، دهد غلغل زی بین که ساران. حیات جاویدان زیباست، چو عمر فرزندی تو نیک نام هاست. فلک گیرد رهی دلها بجوید، جهان را قصه تویی تو گوید. سرودی تو به کنج دل نهان است، چو پروازی عقابان به نشان است. در این ایام ملکی نازنینم، تو را در صبح خورشیدی ببینم. در این روزی تو من آینده یابم، شوم همپا و همراهت شتابم. چو مادر تو بزرگ و پایداری، که اول داری و آخر نداری. ای میهنی قلبی نوبهارم وطنم،
نیروی تن و اوج و برارم وطنم، بحری سرسبزی و شکوفایی تو، نامردم اگر جان نسپارم وطنم. نیروی تن و اوج و برارم وطنم، آسودگی روحی روانم وطنم، در مزرعه تو چو غنچه خندانم، بی تو خارم بی تو خزانم وطنم. ای نقش و نگار و افتخارم وطنم، کوکب به فضای گیرودارم وطنم، صد ملک جهان به گرد خاکت نرسد، بهتر ز تو سرمایه ندارم وطنم. زمین و هم زمانم تاجیکستان، مکانی والدانم تاجیکستان، جهان امثال گر رنگین کمان است، توی رنگین کمانم تاجیکستان. اگر دیوار چین 100 بار دیگر ز قد و بر شود پهنا سراسر، ولی بر خط مرز تاجیکستان نمی سازم ورا هرگز برابر. برای تو وطن میرم نه ارزد، کجا سازم ادا با عمر قرضت، در آن دنیا به یاد تو نباشم، گل زینهار از خاکم نسبزد. هرچی او از مال دنیا داشت داد، خطه بلخ و بخارا داشت داد، سنتی والای و دیوان داشت داد، تختی سامان داشت داد. دشمنی دانشگدایش دانشی سینا گرفت، دشمنی به سنتش دیوان مولانا گرفت، دشمنی صنعت فروشش صنعتی بهزاد برد، دشمنی به خانهش در خانه او جا گرفت. داد او از دست گرز رستم و سهراب را، بربران ناتوان را توانا کرد او. نام خود را همچو گوری رودکی از یاد برد، قاتلان خویش را مشهور دنیا کرد او. قطعه کوتاه منقید از منار کله اهل خراسان شد بلند، پستی صحرای قیپچاق از بلندی بدخشان شد بلند. خلق تاجیک خلق ارمان، آب در چشم چون یتیمان، در لبش خشم چون اسیران. از وطن تا بر کفن هر بود و نابودی که بود، بر کفن طلب و وطن طلبنده اش بخشید و داد. دشمنی درویش خود را شاه و دارا کرد و خود درویش شد، در میانی تنگ چشمانی که در چشمانشان سالهای تنگی را میدید او، گه در آتش گه در آب، ته به ته در سوختنهای منار سغدیانش سوخت سوخت، در خراب آباد دیوار و دری افراسیابش شد خراب. لیک لفظ مادریش همچون نام مادرش، در زبان و در دهانش ماند. هر سخن با شیر مادر سخت شد، در استخوانش ماند. روزی ناآبادیش تاجیک زبان آباد کرد، در زبانش دولتی بی دولتی بنیاد کرد. دولتی از شعر و حرف وزنین،
دولتی از شعری رنگین، از چونین شعری که هر یک مصرعش جویه از خونی سربازانی اوست، روزنی نور از آتش‌های زردشتانی اوست. گوییا چون صید مجروح او جراحت‌های خود را گشته و برگشته لیسید، با زبانی خود دوا کرد، با زبانی خود دوا کرد. از سری 100 منبر افتادند ناظرهای او، تا نافتند از زبانی خویشتن، در سری 100 دار جان دادند شاعرهای او، تا نافتد بر زمین قدری سخن. در حد و سرحد شناسی جهان، سرحدی تاجیک زبانی تاجیک است. تا زبان دارد وطندار است او، تا زبان دارد بسیار است او. تاجیکستان با زبانش تاجیکستان گشته است، با سرود و با نشاطش تاجیکستان گشته است. پرچمش در عالم اکنون پرفشانی میکند، تاجیکستان در جهان حال و جوانی میکند. تاجیکستان خانه آبادی من، مدح من منزلگه اجدادی من. ریشه دارد نخل مهرت در دلم، سجده می آرم به خاکت، سجده می آرم به آبت. از گلی آبی تو است آبی گیلم، ای مکانی گلفشان، زادگاهی مسکنی مردانی کار. از دل و جان دست می دارم تو را، مهر تو آنچنان در سینه به اندازه است. من نمی دانم چیستان با سخن گویم ورا، به تو من هم می شوم چون کاه زرد. از غم و از سوز و درد می شوم من به تو انگشتی سیاه. تاجیکستان خانه آبادی من. الا شاداب ساحل ها، به قدری آبهای جاری می باید رسید امروز که روز خشک خواهد شد. الا زیبای محفل ها، به قدری هر چراغ دوره می باید رسید امروز که روز از شمال حادثه خاموش خواهد شد. الا رهجوی منزل ها، به قدری رهکشای اولین باید رسید امروز که فردای شما هم یک زمان دوش خواهد بود. شما امروز اگر از طالع و بخت و نصیب خویشتن مستید، در آغوش بهشت دلبرانی گلبدن مستید، زی عطر گیسوان و کاکولان پرشکن مستید. زمان ذوقتان از کار دنیا پیر خواهد شد. زمان نوبت بزم محبت دیر خواهد شد. الا ای صاحبان وقت خویش دریابید. شما حالا جوان و کامران و شادمان و زنده داخل. چو روزه بر مزاری سخت میخوابید، اجل بهر شما فرصت نخواهد داد که هر نادیده را بینید، گلی ناچیده را چینید و یک
و یک دم در غمی گم کرده های خیشتن گرید و یک دم آنچه را نگرفته بودید از جهان گیرید. شما ای صاحبان وقت بشتابید. آدمی بدنفس را نان دهانش می کشد، شخصی بدگفتار را زخمی زبانش می کشد. شوق شوری نوجوانی را پی اشرت مبر، بی ادب را جنبشی خونی جوانش می کشد. کودکانش را اگر ناموخت آداب پدر، عاقبت ناآدمی کودکانش می کشد. می بری با خود کمان، از تیر آن اندیشه کن، شخصی بی اندیشه را تیر کمانش می کشد. گر شناور خیش را بر سیل دریا می زند، حلقه گردابی دریایی روانش می کشد. تا که قد بالا کند پامان در بالای دوست، بی وفا را در جدایی دشمنانش می کشد. وحدت صوفی امید است، ترانه ای نوید است. وحدت جامعی سبزی، آرزوهایی سفید است. وحدت صوفی جاویدان، بخت و اقبال مایان. وحدت نوری سعادت، سعادتی تاجیکان. این باغ و راغ و لالزار، کوه و دمن سبز و متین. هر جا سراسر آبشار، خوشبخترم خوشبخترین. ما غنچه های وحدتیم، گل غنچه های این زمین. دست جمعی ها از وحدت است، دلبندی ها با وحدت است. خرسندی پیر و جوان، لبخنده ها از وحدت است. ما غنچه های وحدتیم، گل غنچه های این زمین. طی و تماشا وحدت است، با صلح آشنا وحدت است. امروز و هم فردای ما، صبحی صفای وحدت است. ما غنچه های وحدتیم، گل غنچه های این زمین. قهرمانی تاجیکان، پیشوای خلق مایان، بابا جانی مهربان، امام علی رحمان. راغون را کردی بنیاد، پیر و برنا است و شاد. راغون دهد روشنایی، هم نور هم توانایی. وطن می شود آباد، تو را به ما خدا داد. ما از تو منتدار، ای بابا جانی غمخوار. همه بهار لیک بهاری تاجیکان دیگر. اگر داری چشم دیل بهاری تاجیکان نگر. این بهار است بهار نه، این تاج سری ما است. گفت شاعر و ادیبان بهار عروسی سال است. بچه ها شادی کنان لالچینی می روند، در بهاری نوان ها سرودخوانی می کنند. در هوای این وطن من بهر پرواز زاده ام، بهر حفظ کشوری خود هر زمان آماده ام. مثل آب شوخ دریا، مثل رودی بی غبار، شوق و ذوقم گشت بسیار، می کنم وصف دیار. بی‌سری های حیات ما را به لرزش آورد، مهر و عشق تاجیکستانم به جنبش آورد. مشکلی های وطن را مشکلی خود بشمرم، کشور و خلق و وطن را همچو جان می پرورم. آسمانی صاف و آبی نقرگین بر من خوش است، هر گل و هر لاله اش را بوی بنمودن خوش است.
دوست می دارم وطن را با همه تلخ و شیرین. باشد آن جایی برای من عزیزی این زمین. بی وطن در روی عالم زندگی بی بهره است. بی سرابان بی پناه و بسته باشد این دو دست. بهترین جایی که دانم زادگاه هم باشد این. بی بها و دلربا و دلفریب و نازنین. پیشوای ملت، ای پیشوای ملت، نور و صفای ملت، فیض و سخای ملت، در دیده جای ملت. این دل زی توست روشن، منزل زی توست گلشن. ای تو پناه ملت، ای تو بقای ملت. این فیض و فر و اقبال، این آرزو و آمال، ما را به دست آمد ای جان فدای ملت. ای تاج بر سر ما، ای نور خاور ما، افراختیم با تو هر جا لیوای ملت. از توست تاجیکستان گلریز چون گلستان. ای تو بهاری تاجیک، ای تو بقای ملت. خوش آمدی قدمهات نیک و فرح فضا باد. 100 ساله ها بمانی تو از برای ملت. تشکر.